پناه میبریم به خداوند از شر ابلیس و شیاطین پیرو او. اگر قصد ما را کرده است خدایا تو قصد آنها را کن. بسم الله الذی انطق کل شیء. به نام خداوندی که در روز قیامت همه موجودات رو به نطق می آورد تا حقیقت رو و راستی رو در مورد هر آنچه از آنها سؤال می کنند پاسخ دهند. مبحث نظامسازی در انقلاب اسلامی رو پی بگیریم. چندین شابلون فهم رو که قالب بندی ذهنی یک نظامساز است مطرح کردیم. تصمیمات روتین، تصمیماتی که تبدیل به عادت می شوند، مدارهای اولیه ساخت تصمیم نهایی، قاعده های اصلی، قاعدة القواعد، دکترینولوژی، قوانین و سنت های الهی و مفاهیمی از این دست که ما همه این مفاهیم رو مجتمع در مفهوم شابلون فهم که تقریب به ذهن تر هستش فهم میکنیم. ثانویت ها رو عرض کردیم و رسیدیم به ثانویت های توحیدی. خب عرض کردم ما به عنوان نظام ساز نباید غرق در مباحث نظری بشیم. کلمات خداوند انتها ندارد. اگر همه درختان عالم قلم شوند و همه دریاها جوهر شوند، همه اینها مصرف می شود و کلمات خداوند تمام نمی شود. خب ما چیکار کنیم؟ عمر محدودی داریم، توان محدودی داریم. ما یه قابلیت خاص داریم، یه راه میانبر وجود داره. ما به جای اینکه حواسمون رو ببریم روی شناخت مواد اولیه، حواسمون رو بگذاریم روی مدارهای منطقی. یه باکس منطقی تعریف کنیم که هر ورودی بهش داده میشه خروجی مشخصی رو پس بده. یه ماشین ذهنی بسازیم، یه دستگاه ذهنی. در این صورت لازم نیست عمر چند هزار ساله داشته باشیم، عمر نوح داشته باشیم. نه، میشه در مدت کوتاه 20 سال 30 سال یه ماشین ذهنی خوب طراحی کنیم و به کمال و تعالی خودمون برسیم. در فلسفه غرب و همینطور در فلسفه اسلامی به این مجموعه میگن منطق، به این ماشین میگن منطق. البته میدونید که اسلام فلسفه نداره. در هیچ جای قرآن کلمه فلسفه یا ریشه هایی از تفلسف دیده نمیشه. پس اینکه ما قرآن رو ذیل فلسفه بخوایم بفهمیم، ذیل رادیکال فلسفه ببریم، یک تفکر التقاطیه. آنچه که از اسلامیت به دنبال فلسفه بسته شده است، به دم فلسفه بسته شده است، هیچگاه نتوانسته فلسفه رو اسلامی کنه، چون اصلا ذات فلسفه بر اساس تثلیث بنا شده و حدیث نفس یک سری آدم ملحد است، یک سری آدم مالیخولیایی مشکلدار، از افلاطون و ارسطو و فیثاغورس و قدیمیاشون بگیر تا جدیدیاشون، ویتکنشتاین، فوکو و پس هیچ وقت نمیشه فلسفه رو اسلامی کرد. و اسلام فلسفه ندارد، اسلام حکمت دارد. اسلام رو باید با اجزاء خودش شناخت، نه با ابزار یونانیات، هلنیات، یونان باستان و دوره مدرن. اینکه شما دین رو ذیل منطق هگلی، ذیل مدرنیسم بخواید بفهمید، بهش میگن التقاط. و امام فرمود التقاطی فکر کردن خیانتی بزرگ به اسلام مسلمین است. خب بگذاریم. بحث ما ماشین ذهنیه، دستگاه ذهنی، مدارات ذهنی، شابلون فهم بسیار مهمی است. انواع منطق‌ها، انواع ماشین‌هایی که تا امروز متفکران از اون استفاده کردند رو یه بررسی اجمالی سریع انجام میدیم و بعد بهترین و پیشرفته ترین ماشینی که وجود دارد روی اون تمرکز میکنیم و خروجی هایی که قراره در عالم نظام سازی داشته باشیم رو منطبق با اون تنظیم میکنیم و جلو میبریم.
کار این ماشین رو، این الگوریتم رو، این نرم افزار رو، این باکس بسته‌ای که اسمش رو منطق گذاشتیم، این کار رو با کاری که مثلا سایت جستجوگر گوگل انجام میده، این دوتا رو با همدیگه یکی نگیرید. سایت گوگل یک رسانه است. وقتی سوالی ازش میپرسید، جوابهای مرتبط با اون رو میگرده، پیدا میکنه و به شما انتقال میده. اون جوابها رو کسان دیگری تولید کردند و سایت گوگل فقط اینها رو به شما میرسونه. این اسمش منطق نیست. منطق اونه که شما اطلاعات اولیه، مقدمات رو بهش میدید، سوال رو بهش میدید و خروجی به شما میده، یک تصمیم به شما میده، یک اراده به شما میده، شما رو مخیر میکنه بین چند گزینه یا دو گزینه. خب امروز ببینیم که یک دعوای بزرگی در حوزه اینتلیجنس آرتفیشال یا هوش مصنوعی وجود داره در سطح دولت‌ها و مجلس‌ها و خیلی از افراد تهدید چنین تکنولوژی رو بسیار بالا میدونن. برای اینکه به سرعت ربات‌ها دارن جای انسان‌ها رو در صنعت میگیرن، جای انسان رو در کشاورزی میگیرن، جای انسان رو در فرایندهای پردازش اطلاعات دارن میگیرند. امروز نرم افزارهایی هستن که بیگ دیتا، هزاران دیتا رو میگیرند، آنالیز میکنن و خروجی به شما تحویل میدن. امروز در نظام گاورننس یا کنترل که مهمترین اصل گاورمنت یا حکومت در حکومت‌های غربی هستش، میبینیم که همه جا در خیابون‌هاشون دوربین کاشتن، حریم خصوصی وجود نداره. همه دستگاه‌های موبایلشون کنترل میشه، همه نقل و انتقال‌های مالیشون کنترل میشه و نظام گاورننس اونها دقیقاً میداند که یک نفر در جامعه خودش الان کجاست و چه کار میکند و در آینده چه مسیری رو داره طی میکنه. کاملا تو مشت خودشون گرفته. خطری که برخی از مجلس‌ها و دولت‌ها از اون میترسند این است که این AI بیاد جای اراده و اختیار انسان رو بگیره، که حالا بعداً توضیح میدیم که چنین چیزی محال است. آن چیزی که AI میتواند اون رو بهش برسه، یک ماشین حساب خیلی قوی، یک کامپیوتینگ خیلی قوی، یک پردازش خیلی قوی است. همه اینها در عالم خلق اتفاق میفته. شمایی که الان مجهز شدید به شابلون فهم عالم خلق و عالم جل، دقیقا میدونید که یک ربات خیلی قوی، یک نرم افزار قوی کی میتونه به شما خروجی بده، برای شما خدمت کنه؟ وقتی که سنسورهاش و بازوهای مکانیکیش یا هر بازوی دیگری که براش تعریف شده، همه اینها در عالم خلق باشه. یک ربات مجهز به AI هرگز قادر نیست در عالم جن به اختیار برسه، به اختیار بین ایمان و کفر برسه، به اختیار بین سعادت و شقاوت برسه. برای اینکه هیچ وقت به این درجه از فرقان نمیرسه. برای اینکه اگر بخواد به فرقان برسه باید تقوا بورزد. برای اینکه خداوند فرقان رو جلب میکنه و خداوند برای AI فرقان جلب نمی کند. فرقان مخصوص موجودات مختار است، مخصوص انسانها و اجنه است. به همین خاطر حد اکثر تهدیدی که از AI ممکنه به وجود بیاد این که تصمیمات غلط شیطانی براش الگوریتم بشه. AI فقط میتواند در حوزه عالم خلق در خدمت بشر باشد یا به بشر خیانت کند. چه موقع خیانت میکند؟ وقتی که مثلا به عنوان یک سرباز جهانی، به عنوان یک ربات جنگی طراحی میکنن، یک هدف مقدس رو، یک هدف عالی رو براش تعیین میکنن و میگن برو فلان مسجد، فلان کلیسا، فلان کنیسه یهودی، فلان معبدی که آدمهای سالمی در اون رفت آمد دارن، برو فلانجا رو نابود کن. در این صورت این ربات که مجهز به AI هستش به عنوان ابزار و بازوی شیطان انسی داره خدمت میکنه.
از خودش اراده‌ای نداره، یعنی خودش انتخاب نکرده که بره فلان جا رو خراب کنه. پس ما مشکلمون با AI نیست، مشکلمون با شیاطین انسی هستش که این قدرت تو چنگشون میفته. AI هیچ وقت نمیتونه هدف گذاری خیر و شر داشته باشه، اصلا توش قابلیتی برایش تعریف نشده. در نهایت خودش میتونه یک ملک باشه، ملکی که مجبور است و هر دستور کاری که بهش داده بشه همون رو باید اجرا بکنه. همین. این پرونده رو ببندید و بگذارید کنار. منظور ما از منطق پس اینها نیست. خب یه ریشه شناسی سریع از منطق داشته باشیم. از سایت آبادیس منطق رو بررسی میکنیم. مترادفایی که این سایت معرفی کرده: سخن، کلام، بیانه، عقل، روش شناسی، متدولوژی، دلیل، علت. البته خیلی دقیق نیستش این مترادف‌ها. خیلی از این کلمات از اساس با کلمه دیگه فرق داره. مثلا عقل قرآنی هیچ وقت معادل منطق نیست، اصلا معادلی در هیچ زبانی نداره. عقل رو فقط باید مطابق آنچه که در قرآن اومده و آنچه که در اصلش هست فهم بکنیم. گویا، خردورزی، فرنود، لاجیک، ریزن، سنس، رشنال. خب استدلال و برهان کلمه‌ای که نسبتاً نزدیک هستش به بحث منطق. در لغتنامه دهخدا که بررسی بکنیم: نطق بر زبان راندن حرفی یا سخنی که از آن معنی مفهوم گردد. خیلی کلی گفته شده و هر جا که کلمه نطق و منطق در اشعار وجود دارد رو هم ایشون لیست کردند. خالی از لطف نیست بررسیش. در فرهنگ فارسی به نطق آورنده، گویا گرداننده. در فرهنگ معین استدلال عاقلانه، علمی که با بکار بستن اصول و قواعد آن میتوان از فکر غلط یا استدلال نادرست پرهیز کرد. دلیل، علت، فکر درست. خب به منطق میگن فکر درست. خب دانشنامه اسلامی منطق از دو نظر جزء علوم اسلامی محسوب می شود. به دلیل اینکه مانند ادبیات عرب نیست، به بسیاری از علوم اسلامی جنبه مقدمی دارد. ثانیاً گرچه منطق بیشتر خارج از حوزه فرهنگ اسلام دارد و قبل از اسلام توسط ارسطاطالیس یونانی پایه‌گذاری و تدوین شد، اما بسیاری از قواعد آن توسط فلاسفه اسلامی طرح و تدوین گردیده و از این رهگذر تکمیل شده است. منطق قانون صحیح اندیشیدن و درست فکر کردن است. خب این ادعای بزرگی است. ما در قرآن آنچه که کامل ترین کتاب هستش و کامل ترین ادله و عقل رو از اون میشه برداشت کردش، در بسیاری از موارد با سرفصل‌های فلسفه اختلاف فاحشی وجود داره و این تعاریف زیبا در مورد قرآن شامل نمیشه و این اختلافی که وجود داره نشون میده که این تعاریف زیبا از منطق دارای اشکال هستند و نمیشه به اونها اتکا کردش. قواعد و قوانین منطقی به منزله یک مقیاس و معیار سنجش است که هرگاه بخواهم درباره برخی از موضوعات علمی یا فلسفی تفکر و استدلال نمایم، باید استدلال‌های خود را با مقیاس‌های منطقی ارزیابی کنیم. یعنی اگر خداوند در قرآن هم مطلب و محتوا و حکمی رو داده، آنجا قابل پذیرش هست برای منطقدان‌های ما که زیر این رادیکال بیاد و مبتنی بر این قواعد و قوانین منطقی که پایه‌گذارش ارسطاطالیس بوده و فلاسفه اسلامی به اون پرداختند بیاد و با اون قواعد خودش رو معرفی کنه. در غیر این صورت قابل پذیرش نیست. همون حرف آیت الله جوادی آملی هستش که میگه در حوزه قرآن نیست و یک سری استدلال های منطقی و فلسفی بحث میشه که خب این آسیب شناسی حوزه های علمیه و دانشگاه های علوم دینی هستش و سریعا باید به خودشون برگردن، به این اشتباهاتشون پی ببرن و تکرارش نکنن.
این تعاریف بسیار زیبا چون اون محتواها با این قواعد و معیارها جور در نمیاد، بنابراین اینها همه محل اشکال هستش این تعاریف. خب تا به طور اشتباه نتیجه گیری ننماییم. به عنوان مثال منطق برای یک عالم و فیلسوف که از آن استفاده می کند مانند شاغول یا تراز است که بنا برای تنظیم امور ساختمان از آن استفاده می کند. به همین جهت در تعریف منطق گفتن منطق ابزاری است که مراعات کردن و به کارگیری اصول و ضوابط آن ذهن را از اشتباه در تفکر و اندیشه باز می دارد. خب این ادعاها خیلی قشنگن، اما در محتوا گیر میکنیم و محلی و همه اینها اشکال داره. ما به جای اینکه خودمون رو درگیر این مباحث بکنیم و این تعاریف زیبا فریبمون بده، خیلی بهتره که به خود قرآن بپردازیم و آیه های قرآن، محتواهایی که خداوند در قرآن ارائه داده است رو به اونها بپردازیم. برای روشن شدن فایده منطق لازم است که اول فکر تعریف شود، زیرا تا فکر تعریف نشود فایده منطق معلوم نخواهد شد. در تعریف فکر گفتن تفکر عبارت است از مربوط کردن چند معلوم به یک دیگر برای به دست آوردن یک معلوم جدید و تبدیل کردن یک مجهول به معلوم. پس تفکر در حقیقت سیر حرکت ذهن از یک مطلوب مجهول به سوی یک سلسله مقدمات معلوم است، سپس حرکت از آن مقدمات معلوم به سوی آن مطلوب برای تبدیل آن به معلوم. خب حتی اگر این رو ما به عنوان یک فرمول ذهنی و یک قاعده در نظر بگیریم، پرداختن به این فرم و این شکل و این شابلون انقدر پیچیده است و انقدر صعوبت داره که اصلا حواسمون از محتوا پخش میشه، منحرف میشه و جا میمونیم از اصل موضوع و اصل بحث و اصل فکر کردن. قرآن پر از محتوا هاست. انرژی و وقت زیاد روی این مباحث اصلا نگذاشته. ما بهتره که طبق قاعده و منطق خود قرآن با قرآن ورود بکنیم و بحث کنیم. این مطالب رو به اهلش بسپاریم و بگذاریم که و این مطالب رو حمله بر قرآن نکنیم. خب در ادامه، ذهن وقتی فکر می کند و می خواهد از ترکیب معلومات خیش مجهول را برایش معلوم کند، باید به آن معلومات شکل و نظم خاصی بدهد. منطق به انسان می آموزد که این شکل نظم را چگونه باید انجام داد تا نتیجه حاصل شود. خب تعاریف ظاهرش خیلی زیباست، اما در عمل ما هیچی ازش نمی بینیم و محتواها و خالی از محتواهاست. محتوای قرآنی در این قالب ها و این تعاریف نمی گنجند. بنابراین فایده و کاربرد منطق این است که حرکت ذهن را در هنگام تفکر تحت کنترل خود قرار می دهد تا صحیح نتیجه گیری کند، که خب این هم محل اشکال هستش. به عنوان مثال جریان یک استدلال در عالم ذهن مانند یک ساختمان است. یک ساختمان آنگاه کامل است که هم مصالحش بی‌عیب باشد و هم شکل ساختمان روی اصول قواعد صحیح ساختمانی باشد. مثلا اگر گفته شود سقراط انسان است و هر انسانی ستمگر است، پس سقراط ستمگر است، این استدلال از نظر شکل و صورت صحیح است، اما از نظر ماده و مصالح فاسد است. زیرا آنجا که میگویم هر انسانی ستمگر است درست نیست. اما اگر بگویم سقراط انسان است، سقراط عالم است، پس انسان عالم است، ماده و مصالح استدلال صحیح است، شکل و نظام آن منطقی نیست، لذا نتیجه غلط است. از مجموع آنچه بیان شد معلوم خواهد شد که فایده منطق این است که خطا سنج است و انسان را از اشتباه در اندیشیدن آگاه می کند، چه این که مراعات قوانین منطق سبب می شود که انسان دچار مشکل در اندیشیدن نشود. خب ما مکرر اعلام کردیم که این تعاریف به ظاهر زیبا وقتی که با قرآن مواجه می شویم همشون دچار اشکال هستش. منطق قرآن منطق 0 و 1 منطق توحیدی است، منطق خیر و شر، صلح، فساد، ایمان، کفر و همه دوتایی است که یک لیست اولیه از اون رو هم براتون
اعلام کردم و هیچ کدوم اونها توی این تعاریف نمی گنجن، اما اون کار انجام میده و اینها سرکاری هستن. اگر بخوایم کار عملی و جدی با قرآن انجام بدیم، این مباحث و این تعابیر به ظاهر زیبا ما رو به جایی نمیرسونه. باید مستقیم سراغ خود قرآن بریم، کلام خدا رو بدون واسطه مستقیم درک کنیم، محتواها به محتواها بپردازیم و اجازه بدیم که خداوند خودش به ما بفهماند و رزق ما بکند آنچه که بایستی فهم شود. حکیم بزرگ بوعلی سینا در بریان گفته است منطق بهترین یاور و کمک است برای فهم و درک همه علوم و دانش‌ها. به همین جهت حق است که عده در مدح و ستایش منطق تا جایی پیش رفته و گفتند که چون منطق معیار و میزان همه علوم است، لذا جایگاه آن در میان علوم جایگاه خادم نیست بلکه جایگاه رئیس است. یعنی منطق خادم علوم نیست بلکه رئیس همه علوم است. خب از این جور تعابیر و تعریف ها زیاد هستش. ما به کارکرد کار داریم. آنچه که از همه این مباحث خروجی بیرون میاد حد وسط ارسطویی است که گفتیم اشکال دارد، منطق فازی هستش که گفتیم اشکال دارد، منطق های یونانی هستش که همه اونها اشکالاتشون رو بیان کردیم و لذا همه این تعاریف محل اشکال هستش. در ویکی اهل بیت منطق دانش چگونه اندیشیدن و بازشناسی اندیشه درست از نادرست است. تعاریف به ظاهر زیبا اما محلی از اعراب ندارند. این منطق این کارکرد رو به درستی از خودش نشون نمیده. منطق حد وسط ارسطویی درست یا نادرست رو از هم جدا نمی کند. منطق فازی فقط در عالم خلق درست رو از نادرست می تواند بشناساند. در عالم جل همه اینها باطل هستند. منطق برگرفته از نطق است و نطق به 3 معناست: قوه ناطقه که درک معقولات با آن صورت میگیرد، نطق داخلی که معقولات حاصل در نفس انسانی یا قوه است که معانی در آن ارتسام می‌یابد، نطق خارجی که عبارت از الفاظ است و کاشف از مقصود نهفته در نهاد گوینده. این دانش را از آن روی منطق گفتند که با به دست دادن قوانینی قوه ناطقه را در هر دو ناحیه نطق داخل و نطق خارج به صواب هدایت کرده، از اشتباه باز می‌دارد. از آنجا که منطق به کیفیت عمل ذهنی تعلق دارد، بدان صناعت منطق گویند. از میان تمام جانداران انسان از نیروی عقل برخوردار است که با آن حقایق را بهتر و عمیق‌تر درک می‌کند. عقل اینجا اشتباه به کار برده شده. عقل قرآنی معادل ریزن یا استدلال نیست، مفهومی عمیق‌تر و کاملتر هستش که در جای خودش باید بررسی بشه، لکن در مسیر درک حقایق احیانا بر اثر درست راه نبردن عقل دچار اشتباه می شود. چیزی را که علت یک پدیده نیست علت آن می انگارد. سخن هر کس را با هر پایه و مایه‌ای تلقی به قبول می کند و پس از مدتی سر از شکاکیت در می آورد و گمان می برد که چیزی وجود ندارد و اگر وجود داشته باشد قابل شناختن نیست و اگر قابل شناختن باشد قابل شناساندن نیست. اندیشمندان با دیدن این مسئله در پی چاره برآمده و سرانجام علم منطق را تدوین کرده اند. این فرایند و راهی که اشاره شده مسیری است که فلاسفه رفتند، چه فلاسفه غرب چه فلاسفه ایرانی در تمدن اسلامی، اینها را به جایی نبردند. همه اینها زندگی‌های داغونی داشتند و نه در دنیا خیر دیدند و نه در آخرت. آنچه که تولید کردن مایه دردسر و ضلالت بقیه شده است. خب دیگه سریع رد میشیم، از توضیحات اضافه خیلی زیاد هستش. خب در دانشنامه آزاد فارسی، دانشی مشتمل بر مجموعه اصول و قواعدی برای درست اندیشیدن و معصوم ماندن از خطای تفکر. دانستن منطق سنجه و مقیاسی را در اختیار آدمی می‌گذارد که هنگام اندیشیدن به هر موضوعی قادر به استدلال و استنتاج صحیح باشد.
منطق ابزاری است از نوع قاعده و قانون که مراعات کردن و به کار بردن آن ذهن را از خطای در تفکر نگه می‌دارد. شکل‌های تعریف یک مفهوم به 4 صورت است: جنس غریب مانند فصل غریب، حد تام مانند حیوان ناطق برای انسان، جنس بعید فصل غریب، حد ناقص مانند جسم ناطق برای انسان، جنس غریب عرضی خاص رسم تام مانند حیوان کاتب برای انسان، جنس بعید عرضی خاص رسم ناقص مانند جسم کاتب برای انسان. هیچ کدوم از کلماتی که اینجا بهش اشاره شد در قرآن بهش پرداخته نشده به این شدت و عمق و اصلا ذات این تعاریف با ذات قرآن در تعارض است. حیوان ناطق برای انسان، شروع تعریف انسان از حیوانیت او محل اشکال جدیه. تمام این ابزارها بیشتر حجاب ذهن خواهند شد و آنچه که خداوند در آیات خودش در کلام خودش قصد داشته که به انسانهای برگزیده انسانهای مؤمن برساند، تمام این تقسیم بندی ها و قواعد زائد و حجابی هستند برای این انتقال. استدلال در حوزه قضایا تصدیقات به معنای روش درست درک و شناسایی قضایاست. در استدلال موضوعاتی مانند اقسام قضیه، حملی و شرطی، مواد قضیه و صناعات خمس، برهان، خطابه، جدل، شعر و سفسطه مطرحند. خب اینها در یونان باستان هنر سخنوری بسیار معروف بود و سخنوران اونها قواعدی که برای سخنرانیشان استفاده می‌کردند رو تحت این 5 سرفصل تقسیم بندی کردند و حالا اونها تبدیل شدند به تعریفی از منطق، ابزاری برای منطق. منطق در دوره‌های بخشی از فلسفه فرض شده است و قواعد و قوانینش نخستین بار در یونان باستان توسط ارسطو استخراج و تدوین شدند. عنوان منطق را اولین بار در دوره فلسفه میان افلاطونی به این فن اطلاق کرده اند. پس این یک فن هستش در نزد یونانیان. بعد از اسکندر استفاده از این اسم عمومیت یافت. با شروع عصر نهضت ترجمه متفکران مسلمان برای منطق ارزش و اعتبار بالای قائل بودند. منظور دوره‌ای هستش که مأمون برای خاموش کردن نور معرفت ائمه دارالحکمه ای رو که درستش دارالجهل هست رو تأسیس کرد و سیل کتاب‌های یونانی رو با ترجمه‌های غلط وارد سرزمین‌های اسلامی کرد و به این دوره نهضت ترجمه گفته می شود. یک نهضت ترجمه معکوسی وجود دارد در دوره رنسانس غربی، قبل از اون و حین اون و بعد از اون دوره‌ای که امثال مارکوپولوها و شرق نوردان سیل کتاب‌های اسلامی و تجربه‌های اسلامی رو به سرزمین‌های خودشون منتقل کردند و باعث انفجار علمی و رشد عظیم و رشد و پیشرفت عظیم در مناطق اروپایی شد. این دو تا نهضت ترجمه وجود داره. متفکران مسلمان برای منطق ارزش و اعتبار بالای قائل بودند و گاهی آن را منطق و گاهی میزان مینامیدند. خب کلمه مقدس میزان در قرآن اینجا حمل شده بر کلمه منطق و کارکردی که یونانی ها برای منطق داشتند. برهان، خطابه، جدل، شعر و سفسطه که خب ظلمی هستش به قرآن و کلمه عظیم میزان بسیار فراتر و عمیق‌تر و کاملتر از کلمه منطق و کارکردهای اون هست. چنانکه در نظر فارابی این علم در رأس تمام علوم جای دارد. خب ایشون نظری دادن. خب نظر حداقل بنده مخالف نظر ایشون هستش. در نظر غزالی منطق برای هر علمی معیار است و نزد برخی دیگر از فلاسفه منطق هنر اندیشیدن است. شما اینجا هر جا از منطق
تعریف شده و ذکر شده منطق حد وسط ارسطویی رو تو ذهنتون بیارید و ببینید که چقدر اختلاف وجود داره و چه اشتباهی کردن بزرگان ما. فارابی: این علم در رأس تمام علوم جای دارد. حد وسط ارسطویی در رأس تمام علوم جای دارد؟ آیا اینطور است؟ غزالی: منطق برای هر علمی معیار است. منطق حد وسط ارسطویی برای هر علمی معیار است؟ خب اثبات کردیم که اینطور نیستش. در عالم خلق و در عالم جل دو دسته منطق متفاوتی وجود دارد. در جهان اسلام حکمای بزرگی مانند فارابی و ابوعلی سینا نقش بسیاری در تکمیل این علم داشتند. بزرگترین کتاب منطق که در میان مسلمانان تدوین شد شفا ابن سیناست، چندین برابر منطق ارسطوست. بعد از این دوره و به تبع مسلمانان نوشته های ارسطو درباره منطق در دوره بیزانسی به صورت مجموعه یگانه تدوین و به نام ارگانون یا ارقنون گردآوری شد که قانون فعلی برگرفته از همین کلمه است. در قرن 18 فیلسوف پرآوازه آلمانی امانوئل کانت، از نظر ایشون پرآوازه آلمانی هست. حالا سرگذشتش رو که شما بخونید متوجه میشوید که چه زندگی سیاهی داشته و چه سرانجام بدی رو بهش رسیده. ادعا کرد که منطق دیگر به پایان رسیده است و به چیزی بیشتر از منطق ارسطویی نیاز نیست. با این حال در پایان قرن 19 انفجاری در دانش منطق روی داد و حجم انبوهی از مطالعات با آن افزوده شد و این پیشرفت‌ها با کارهای ریاضیدان و فیلسوف آلمانی فرگ و شاگرد انگلیسی او راسل آغاز شد. پس از آنها نیاز به کارهای دیگری در زمینه منطق احساس شد که در آغاز شگفت یا غیر ضروری به نظر می رسید. انواع تازه‌ای از منطق مانند منطق ربط، منطق زمان، منطق موجهات و منطق‌های چند ارزشی در اثر این احساس که منطق فرگه و راسل برای برخی اهداف یا نیازها کافی نیستند پدید آمد. خب در بخش پیشنهاد کاربران افرادی گزارهایی به این بحث اضافه کردند. در زبان پارسی میانه پهلوی به جای واژه منطق لوجیک واژه جیم گواگیه میگفتند. تک واژه چیم و توضیحاتی که زبانشناسان به اون پرداختند. در زبان پارسی کنونی به گواک یا گویا میگویند و به معنی بیانگر، گویا، گوینده است. یک تعریف جالب یکی از کاربران نوشته: برخلاف باور اشتباه مردم این واژه از اساس پارسی و پهلوی است و معرب واژه منطق در پهلوی است به معنای منسوب به اندیشه، مربوط به اندیشه ها، دانش اندیشه ها، تازیان. این واژه از پهلوی برداشته معرب نموده و گفتند المنطق، منطقه. این واژه از ریشه نطقه به معنی سخن گفتن نیست و نسبت به آن نامربوط و بی مناسبت است. در پهلوی منیدن، اندیشیدن، فکر، تعقل، تأمل، توجه، درک، ملاحظه کردن و از این قبیل است که حالا یک نظری هستش که ریشه این کلمه رو به زبان پهلوی پارسی ارزش گذاری نمی کنم روی این بحث. آنچه که اشاره شد یک فضای کلی از کلمه منطق، کلمه بسیار بسیار مهم منطق به ما میده و حالا میتونیم وارد کارکرد منطق، انواع منطق ها و انواع تعاریف مربوطه بشویم. پس یه ایمیج کلی الان تو ذهنتون به وجود اومد راجع به این دوگانه کاذب، عقل و احساس، عقل و شرع، عقل و عشق، مغز و قلب و این دوگانه هایی که وجود داره از این جنس، اینها دوگانه های کاذبی هستند. مفصل در جلسه خاص به اونها خواهیم پرداخت. مختصرش اینه: مقابل عقل جهل وجود داره. تعرف الاشیاء باضدادها. یه چیز رو میخوای بشناسی برو ببین ضدش چیه. و مخالف عقل قلب نیست. قلب یک محملی هست برای تفکر و برای دریافت‌های الهامات
قلب این ماهیچه که در سینه هستش و خون رو پمپ میکنه این نیست. صدر و شقاف و قلب و فؤاد 4 ظرفیت فکری یک انسان مؤمن است. اگر کسی مؤمن باشد، جهتش خدایی باشد و تسلیم حق و ستون و گزارهای ستون حق باشد، خود به خود احساسش و قلبش و مغزش و عقلش همه اینها در یک راستاست و یک گزینه رو انتخاب میکنه. و بالعکس کسی که ملحد باشد، کافر باشد، ضد اله واحد باشد، جهتگیریش به سمت منفی باشد، به دنبال دروغگویی باشد، به دنبال زر و زیور و تزویر برای منافع شخصی خودش به سمت باطل باشد و همه گزاره‌هایی که در سمت ستون باطل وجود دارد، چون این شخصی عقل ندارد. احساسش هوس‌های نفسانی و هوس‌های شیطانی است. چون این شخصی مغزش در اختیار جنود شیطان و خود ابلیس داره کار میکنه. چون این شخصی قلبی ندارد که بخواهد الهامات حق رو درک کند. پس اینها 2 دسته آدم متفاوتند که عقل و احساس، مغز و قلب و هر دوگانه‌ای که ساخته میشه برای هر کدوم از این 2 تا دسته 2 تا معنی جدا میده. نمیتونیم خودمون رو گول بزنیم و مثلا عقل و احساس رو، کسانی که مؤمن هستند رو نماینده احساس قلمداد کنیم و کسانی که کافر هستند و صرفاً منافع شخصی دنیوی خودشون رو دنبال میکنند و از هر جنایت و پستی و هر سیاست ماکیاولیستی پیروی میکنند، اونها رو نماینده عقل بدونیم. اصلا اینجوری نیست. بزرگترین معجزه پیامبر کلمه بود و کلمت الله هی العلیا و همه اون کلمه های مثبت و خیر و عقل که هیچ معادلی ندارد، عقل قرآنی در هیچ زبانی هیچ معادلی ندارد. اینها مال کلمه خداست. اگر گروه باطل اینها رو اومدن مصادره کردن و به خودشون نسبت دادن، این خیانتی است که اونها مرتکب شدن. ما نباید قبول کنیم. ما قبول نمی کنیم. پس این مبحث دوگانه های کاذب که تعدادش متاسفانه زیاد هستش در ادبیات ما، در شعرای ما، در فیلم، در حکمای ما متاسفانه زیاد به کار برده شده، اینها رو در یک جلسه مفصلی بازش میکنیم و یکی یکی وجوه باطل اون رو انشاءالله زیر سوال میبریم. خب ما یه مفهوم داریم به نام مغالطه، به غلط انداختن طرف مقابل. از کجا میاد؟ یونان باستان یه فیلسوف داشتن، فکر میکنم آناستاگوراس. ایشون معتقد بودش که حقی وجود ندارد و هدفش این بود که در مباحثات و مناظرات به هر قیمت ممکن پیروز شود و مکتب سوفیست رو بنیان گذاشت. خب یه انحراف بزرگی. به جایگاه‌های ثابت به عنوان حق هیچ اعتقادی نداشت و همه چیز رو نسبی میدید. امروز هم در این اواخر کارل پوپر معتقد به نظریه نسبیت و پلورالیسم در همه چیز هست، در دین، سیاست، اقتصاد و نسبیت کوانتومی انیشتین هم به نوعی برمیگرده به این فلسفه. جایگاه‌های حق رو بر نمیتابند و با بازی‌های کلامی، با استدلالات، با جدل‌های نامتناهی، هر چی شما بگید یه چیز به شما جواب میدن. قصدشون پذیرفتن حق و درستی نیست. قصدشون فقط کوبوندن طرف مقابل و تهاجم به او، اشکال گرفتن از او و نشوندن حرف خودشون به کرسی است. این مکتب ربطش با منطق چیه؟ از این ماشین ذهنی منطق نجات بخشی در نمیاد. حرف زدن برای حرف زدن، علم برای علم، فلسفه برای فلسفه، در نهایت به همینها خواهد رسید. و امروز میبینیم که افرادی هستن که 10 مدرک علمی و 10 مدرک دکترا دارند، اما خروجی به درد بخوری از روش در نمیاد. از حرفاشون، از کاراشون یک مدل عینی، یک
حرفی که بشه از توش یک نظام اجتماعی در آورد از اینا توش نیست. اینها دچار مسمومیت در دستگاه فکری و منطقیشون شدند. ما به عنوان نظام‌ساز باید حواسمون باشه، دقت بکنیم که این بیماری‌های منطقی سراغ ما نیاد و اگر اومد راه حل مقابله با اون رو داشته باشیم. افرادی که به دنبال سفسطه کردن هستند اصلا باهاشون مباحثه نکنیم. کسی که قائل به این که حقی وجود دارد نیست، این آدم لایق مباحثه و کلام منعقد کردن باهاش نیست. این آدم نمیخواد به حقیقت برسه، میخواد بازی کنه. یکی از سربازان شیطان هست که میخواد شما رو به غفلت بکشونه، شما رو بازی بده، سر کار بذاره، ترمز شما رو بکشه، نگهتون داره. اصلا تو اون حوزه وارد نمیشید. اما اگر کسی بود که قائل بود که حقیقتی هست، جایگاه‌های حقانیتی وجود دارند، هر چیزی در عالم یک جای مشخصی دارد و یک جایگاه مشخصی دارد و کمال در این است که یک انسان مؤمن انقلابی که عقل سالمی دارد همه اونها رو سر جای خودش ببینه. اگر کسی اینچنین بود، شبانه روز هم اگر امکان داشت، اگر تا سر حد مرگ هم توانستید، باهاش صحبت کنید، مباحثه کنید، کلام منعقد کنید، چون هر چی که بیشتر با اینجور افراد صحبت میکنید حقیقت بیشتری جذبتون میشه، وسعت بزرگتری از نظر روحی و عقلی پیدا میکنید، خیر و برکت و نعمت به شما نازل میشه. ولی اون آدمی که ایمان پیشینیش کفره، ایمان پیشینیش پاگانیسته، ایمان پیشینیش اسانس اولیش بر الحاد نهاده شده و خداستیزی، هر چقدر بخواید باهاش بحث بکنید، اولا به ضرر خودش تموم میشه، دوما شما رو از کار زندگیتون میندازه. بلشون کنید. ذرهم فی خوضهم یلعبون. یه نگاه دیگه به منطق، این چیزی است که در ایران و دانشگاه‌ها اتفاق افتاده. تست زدن. افرادی رو میفرستن در دوره دبیرستان، اجبارشون میکنن که اینها رو بپذیرید، این تعاریف رو بپذیرید، این حرفا رو قبول کنید، امضا کنید، بنویسید سر امتحان، نمره بگیرید و هر چقدر که شما بیشتر معترف باشید به اینها، نمره بالاتری میگیرید و درصد قبولیتون در دانشگاه بالاتر میره. به تحمیق و خریت و غالب کردن ذهنیت شیطان و افکار شیطان در ذهن جوانانی که پاکند، خالی و ذهنند، قدرت منطقی زیادی ندارند، با این اراجیف پرش میکنند. از اون سمت بهش میگن اگر دانشگاه میخوای قبول شی باید تست بزنی. منطق تستی هیچی ازش در نمیاد. این همه فارغ التحصیل علوم انسانی در دانشگاه ها داریم که اتفاقا مصادر حکومتی رو در حکومت به اسم دین اشغال کردن و فقط دارن گند میزنن، فقط تئوری های غربی رو آوردند، فکرشون اینه که برن ترجمه کنن، بیان تقلب بکنن، تقلب اونها و سیاست اونها رو اجرا بکنن و نتیجهش رو به اسم اسلام ثبت بکنن. و اون وقت ما باید جواب یک سری ملحد مشرک از خدا بی خبر رو بدیم که شما حکومت دینی رو انداختید، این چه وضعشه؟ نه خیر، این سیاست‌های ایسمهای غربی در ایران داره اجرا میشه و نتیجه‌ای که می‌بینیم مال اونه. در حوزه معیشت مردم مخصوصا داره عرض می‌کنم. این سیاست‌ها و آموزش‌ها حتی اگر در دانشگاه به نام امام صادق هم تدریس شود که در اون مثلا برگزیده ترین نخبه‌های حزب اللهی رو جمع میکنن و مثلا قرار هست که مدیران آینده حکومت اونجا تربیت بشن، چون این محتوا باطل، سمی و خطرناک هستش، وقتی مصادر رو اشغال میکنن خطر اینها بیشتر از بقیه است. ما بخوایم حرکت اصلاحی انجام بدیم، حرکت ایجابی انجام بدیم، چیکار باید بکنیم؟ باید به این منطق حمله کنیم، به این منطق غلط، به این شابلون‌های فهم غلط، به این قواعد غلط حمله کنیم. از یونان باستان بگیر تا ایسم‌های جدید فلسفی، هر آنچه که غلط هست رو باهاش در میافتیم. استدلال با قول لین مرحله اول، با جدال احسن مرحله دوم، و اگر واقعا جواب نگرفتیم مجبوری مرحله سوم به فرما بشین، به تمرگ رو
در موردشون اعمال کنیم. این وظیفه ماست و خصوصا جوان مؤمن انقلابی مدعی نظامسازی در انقلاب اسلام. در حوزه‌های علمی هم که منطق مظفر رو باید بخونن که اون هم حد وسط ارسطویی است و می‌بینیم چه اشکالاتی دارن. خلاصه مهمترین درسی که یک انسان باید بهش مجهز باشه این قالب‌های ذهنی، این شابلون‌های ذهنی هستش که شیطان دقیقاً روی این دست گذاشته و اینها رو فاسد کرده. یک جهاد بزرگی لازم داره که اینها رو از دست شیطان و پیروان جنی و انسی اون در بیاریم و سر جای خودش بنشونیم. خب جمع‌بندی میکنم. این جلسه ما به کلیات منطق و جایگاه منطق در علوم انسانی پرداختیم. یک ایمیج کلی، یک تصویر کلی از اون در ذهنمون شکل گرفت. کار ما نظام سازان بازی‌های زبانی، حرف برای حرف، فلسفه برای فلسفه و از این چرت و پرتا نیست. ما دنبال خروجی گرفتنیم. ما با اون خروجی کار داریم. منطق یه ماشین بسیار قدرتمندی هستش که اگر درست کار کند و منطق حقیقی که اعلام میکنم در جلسه آینده منطق ثنویت توحیدی هستش در ذهن ما بنشیند، هر ورودی که بهش بدیم خروجی درستی رو به ما تحویل میده. ما این منطق رو اولا باید خودمون رو بهش مجهز بکنیم و ثانیاً اون رو در جامعه نشر بدیم و منطقهای باطل رو یکی یکی منکوب کنیم و از اعتبار بیاندازیم تا انشاءالله اون انقلاب اسلامی که در حوزه و دانشگاه در حوزه علوم انسانی قرار اتفاق بیفته. ساختن چارت و باکس و معاونت ها و ستاد و نیروهای صف قلق داره، ولی آنقدرها که این مطلب که خدمتتون عرض کردم مهمه، اونا مهم نیستن. شما اصل رو که بگیرید فرع رو بالاخره خودش رو نشون میده به شما، راهش رو پیدا میکنید. همه اونا فرعند. اصل اینه که منطق توحیدی باید جایگزین همه منطقهای باطل دیگر بشود و اختیار انسانها خصوصا مؤمنین مبتنی بر این منطق به تصمیم برسد. ما انسانها در هر موضوعی در نهایت به چند گزاره تصمیم میرسیم. اون گزاره تصمیمی درست است که از خروجی این ماشین ذهنی، این فرمول ذهنی، این قاعده، این منطق توحیدی بیرون اومده باشه. خدایا درست فکر کردن رو به ما بیاموز تا فکرهای درست تولید کنیم، تصمیمات درست تولید کنیم، نظامات درستی رو تولید کنیم، سازمانها و نهادهای درستی رو طراحی کنیم و در اختیار مدیران و مسئولین و ولی امر جامعه قرار بدیم. خدایا شکر کردن به خاطر منطق توحیدی و همه نعماتت و اصلا درست شکر کردن رو به ما بیاموز. در امان خدا.